بدبختی، بیچاره‌ای، زوال رفته، هر کاری میکنی نمیتونی موفق بشی. چرا بعضی آدما هر کاری میکنن موفق نمیشن، برعکس بعضی دیگه هر کاری میکنن موفق میشن؟ دلیلش چیزی نیست جز تئوری نفرین. یو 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 بیگ دیک از نگاس. حالتون چطوره بچه‌ها؟ همونجور که حد زدین دایی وایلای هستم در خدمت شما و خیلی خوش اومدین به سومین قسمت پادکست کشیش. از اونجایی که چونشو نداشتم سر صندلی وایسم و ADHD دارم، مدام باید تکون بخورم، وول بخورم، تصمیم گرفتم این ویدیو رو سر پا ضبط بکنم. موضوع این ویدیو در مورد یه تئوریه که شاید برای بعضیاتون تو زندگیتون اتفاق افتاده باشه و حتی برای منم اتفاق افتاده. نمونهش بلایی که الان داره سر من تو یوتیوب میاد و هیچ کس ویدیوامو نگاه نمیکنه. یعنی عملاً مطمئنم دارم این ویدیو رو خودم ضبط میکنم و فقط قرار خودم ببینمش و احتمالاً آیندگانی که قرار اینو ببینن بگن آجی یا چقدر دیوونه است، حرفاش درست نیست. ولی خب من دارم تو زندگی میبینم و چیزی که دیده بشه منطقیه به نظر من بعضی وقتا. آره خب عرضم به درستون که موضوع ویدیو امروز یه تئوریه که من هنوز اسم درست حسابش پیدا نکردم، چون این اسمی که میگم به نظرم خیلی ماوراییه، باید یه دلیل منطقی داشته باشه. نمیشه خیلی ماورایی فکر کرد. به نظرم ماورایی که هم اسکم و این چیزاست. حاجی انگار یه خار رفته تو پام، نمیدونم چی هستش ولی اذیتم میکنه، پیداش هم نمیتونم بکنم. آره و اون تئوری، اسمی که من الان براش نظر گرفتم، تئوری نفرین هستش. تئوری نفرین اینه که تو هر گوهی بخوری، هر غلطی بکنی، هر کاری بکنی موفق نمیشی. همیشه تو هستی که تو کونت میره، همیشه تو هستی که یه بلایی سر میاد. و من اسم این تئوری رو فعلا گذاشتم تئوری نفرین تا وقتی که یه اسم بهتر پیدا کنم، چون نفرین یه جوری حالت ماورای طور داره. گفتم دیگه هیچ پشتوانه منطقی پشت نفرین نیستش. خب ببین، نفرین دو تا قاعده اصلی داره. اول این که تو هیچ وقت نمیتونی از سطحی که میخوای پرش بکنی و بپری و بهتر بشی. این نکته اول تئوری نفرینه. نکته دوم اینه که کسی که باعث شده تو این بلا سرت بیاد هیچ وقت نمیتونی ازش انتقام خوب بگیری. یعنی اگه کاری هم بکنی فقط در بهترین حالت ممکن. حالا من بر اساس چیزی که برای خودم اتفاق افتاده مثال میزنم. در بهترین حالت ممکن اتفاقی که میفته اینه که تو خودتو بهتر میکنی، ولی صرفا از اون آدم انتقام نمیگیری و این نکته خیلی مهمه. و تئوری نفرین، من نمیدونم عامل اصلیش چیه، ولی ممکنه یکی از عوامل اصلیش خانواده آدم باشه. اینکه خانواده درست حسابی نداشته باشی و روان تو رو بگاه بدن و همین باعث بشه که فرصتاتو از دست بدی. همین باعث بشه که دیگه اون ذهنیت یا آدم سالم یا آدم موفق رو نداشته باشی. ولی اینم ممکنه اشتباه باشه. چرا؟ چون والت دیزنی وضع خوبی نداشت، خانواده‌اش نامادری بی‌ناموسی داشتش، ولی خب والت دیزنی شد. پس احتمالا این نمیتونه باشه. ای کیرم تو این خاره پام، نمیدونم چرا چی رفته تو پام اینجوری شده، واقعا نمیدونم، ولی خب اذیت میکنه. بگذاریم، سعی میکنم تحملش کنم. آره نکته‌ای که در مورد تئوری نفرین هستش اینه که من هنوز دلیلش رو نمیدونم، ولی شاید اینجور باشه که یه سری آدما وقتی به دنیا میان با نفرین به دنیا میان. یعنی محکوم به اینن که بگاه برن، محکوم به اینن که از بین برن، محکوم به اینن که به آرزوهاشون نرسن. یکی دیگه از اصول نفرین اینه که اصل سوم، شما یه آرزویی داری، اگه تئوری نفرین بر شما واقف باشه، مثل اصل اول که گفتم نمیتونی از اون سطحی که میخوای بپری، اصلا نمیتونی به اون آرزو برسی. تنها راهی که بتونی یه کاری انجام بدی اینه که اصلا ازش خوشت نیاد،
مثلا یه آدم تئوری نفرین داره، میخواد مهندس بشه، نمیتونه مهندس بشه ولی از هنر بدش میاد، هنرمند میشه. یه آدم دیگه دقیقاً با همون ویژگی های اون آدم اولی هستش که میخواد هنرمند بشه، نمیتونه. چرا؟ چون تئوری نفرین نمیذاره، ولی از مهندسی خوشش نمیاد، مهندس میشه. یعنی تئوری نفرین بر این واقفه که ببینیم آقا تو از چی بدت میاد، تو رو سمت اون ببر، از تو چی، از تو هنگ کردم، تو از چی خوشت میاد که تو رو سمت اون ببره. و حالا نکته اینه، شاید با خود بگی خب یه جورایی فکر کن، یه کاری بکن که تو از یه چیزی مثلا خودتو گول بزن، از یه چیزی بدت بیاد، از یه چیزی خوشت بیاد. فکر نکنم اینجوری کار کنم. خب نفرین یه جور هوشمندی داره که داره اینطوری تو رو بازی میده. اگه هوشمند نبودش نمیومد ببینه سلایق تو چی هستش که تو رو اینجوری بازی بده. پس در نتیجه هوشمنده که میتونه تو رو اینجوری بازی بده. حالا شاید بعضیاتون میگید من دارم چرت و پرت میگم، همچین چیزی نیستش، آدم با تلاش خودش میتونه به فلان جا برسه، فلان میسه اینا. خودش از قرار نیست رو درکش بکنیم، ولی یه سری آدما اتفاق میفته و یه خیلی عظیمی از این آدما افرادی هستن که من بهشون میگم تایپ شخصیتی به درد نخور، یعنی INFP ها. و واقعا براتون متاسفم، ولی خب خدا شما اینجوری آفریده. اگه گله‌ای دارین برین از خودش شکایت بکنین، به من فوش ندین. INFP ها چون TE ضعیفی دارن اکثرا دچار تئوری نفرین هستن. کشوری هم که به دنیا میاین خیلی روی این قضیه تاثیر داره. مثلا اگه تو خارج کشور نمیدونم یه جایی مثل آمریکا به دنیا میاین، خب قاعدتا شاید بتونین یه غلطی بکنین. مثلا اگه بخواید هنرمندی چیزی بشین، یه حرکتی میتونین بزنین، اونجا بازارش آزاده. مثلا بخواید مانگاکای کوسچر چیزی بشین تو ژاپن به دنیا بیاین، اونجا میتونین از این حرکت‌ها بزنین. تو ایران باشی زارت، واقعا زارت. اون جایی هم که به دنیا میای خیلی تاثیر داره روی اینکه تو چجوری بتونی با تئوری نفرین تقابل بکنی. در نتیجه بذارین اصلا این کوسچری که میگم داره ضبط میشه. بله خدا شکر داره ضبط میشه. لنز آلترا واید نیست، خوبه، لنز اصلیه. در نتیجه یکی از راههای مقابله اینه که توی کشور درست به دنیا بیایی. اگه به دنیا نیومدی کونت پاره است. نکته اینه مقابله با نفرین هیچ راه خاصی نداره. یعنی بازم همونجور که تو انقدر بد شانس بودی که با تئوری نفرین به دنیا اومدی، به خوششانسی خود برمیگرده که محیط اطرافت چجوری باشه که بتونه تو رو از این نفرین دور بکنه. یکیش مثلا میشه کشور، یکیش میتونه خانوادت باشه، یکیش میتونه اخلاق خودت باشه. مثلا اخلاق تو جوریه که تو سختی‌ها بهتر میتونی پیشرفت کنی، مثل والت دیسنی پیشرفت میکنی. اخلاق تو جوریه که تو راحتی‌ها میتونی بهتر پیشرفت کنی، مثل بیل گیتس. خانواده پولدار ثروتمندی داشتش، ننش تو IBM کار میکرد و موفق شد. همه این فاکتورها، همه این متغیرها شانس پیروزی تو بر نفرین و حتی اینکه جنابعالی نفرین داشته باشی یا نه رو، یعنی منظورم از نفرین اینه که تحت نفرین باشی، تحت سلطه نفرین باشی یا نه رو، همه اینا تعیین میکنه که جنابعالی به موفقیت میرسی یا نه. نمیشه گفت به موفقیت میرسی یا نه، احتمال رسیدن به موفقیت چند درصده، یه چیز قطعی نیست، همه چی تئوری و احتماله. ولی که خب این بود از تئوری نفرین. متاسفانه راه مقابلش رو پیدا نکردم. خودم که از اون بدبختا هستم و سر همینه که من اصلا سر بعضی وقتا شک میکنم نکنه INFP به درد نخوری بیخوای کیری آشغالم. دلیلش چیه؟ چون به درد نخورم، چون ناموفقم، چون شکست خوردم، چون بدبختم، ریتاردم، کیریم. با آدمای اینفیریور میخورم. یعنی بعید میدونم منطق دام باشم، چون واقعا به بار رفتم تو زندگیم. و بذار در مورد اینم صحبت بکنیم که چجوری، از کجا بفهمیم که تئوری نفرین بر ما حکمرانی داره میکنه. یکی از بهترین راهاش اینه که آقا تو دست به هر چی به طلا میزنی ان میشه اون طلا. موفقیت‌های جنابعالی خیلی کوچیک و ناچیزن. موفقیت‌هایی که میخوای به دست بیاری، چیزی که میخوای و بهش به احتمال 99% نمیرسی، نمیتونی برسی. و این میتونه از عواملی باشه که به نشون بده که جنابعالی تحت نفرین هستی.
خلاصه من بذار این نکته رو هم خیلی واضح و روشن بگم. اول ویدیو بهش پرداختم ولی میخوام خیلی واضح و روشن بگم. نفرین به نظر من ماورایی نیست، چون چیزای ماورایی کس و شرن. باید یه دلیل منطقی باید داشته باشه. یعنی تو کت من یه نفر نمیره که تئوری نفرین یه چیزی باشه که ماورایی از طرف خدا باشه. حالا میتونه باشه، 1% احتمال داره، ولی من رو اون درصد حساب باز نکردم. من حدس میزنم آقا شاید یه چیز منطقیه، مثلا یه چیزی از روان آدم هست، یه چیزی از شخصیت آدم هست. همون فاکتورایی بود که بهت گفتم، مثلا خانواده تاثیر میذاره، کشور تاثیر میذاره، روان خود آدمو که نسبت به خروجی‌های درونش نشون میده تاثیر میذاره. مثلا یکی خانواده‌اش بد باشه پیشرفت میکنه، یکی خانواده‌اش بد باشه پسرفت میکنه. مثلا شخصیت اون آدم اینجوریه. میتونه اینا اصلا خودش باعث به وجود اومدن نفرین باشه و تئوری نفرین رو شکل بده. پس شاید روان آدما، شاید اون بیخایگی، به درد نخور بودن و خیلی روک و راست بگم INFP بودنشون هم میتونه تاثیرگذار باشه و شاید این اصلا به وجود باعث به وجود اومدن نفرین باشه. ولی خب در نتیجه از اونجایی که بجز خود حقیر بدبختم منبع تحقیقی ندادم و کسی دیگه هم در این مورد تحقیق نکرده، حداقل من که نمیدونم و چیزی نشنیدم، همینجا تمامش میکنم و امیدوارم که تحقیقات بیشتری این مورد بشه و به جای اینکه بگین نه این امکان نداره، آدم‌ها با تلاش‌های خودشون تصمیم میگیرن و تعیین میکنن که شکست میخوان موفق بشن. کس مادرت اگه همچین فکری داری، ببخشید شرمنده ولی کس مامانت. شما رو تا ویدیوهای بعدی به خدای بزرگ میسپارم اگه وجود داشته باشه. بذار اینم بگم، حالا اینکه بعد منطقیش بود، بعد غیر منطقی که نمیشه گفت، ماورایی. خب چون اگه ماورایی واقعی باشه، ماورایی حالا منطقی میشه. اگه ماوراییش وجود داشته باشه، آقا این اصلا یه بحث دیگه است. اصلا میگیم خدا یه آدمو بدبخت آفریده. اگه وجود داشته باشه، اگه خدای همچین کاری کرده باشه که تاله‌ای برای اون آدم رقم بخوره که آدم بدبخت بشه، اون دیگه اصلا یه بحث دیگه است که من واقعا نمیتونم در موردش نظر بدم، اطلاعی در موردش ندارم. چیزی هم بگم تئوری فاکینگ خالصه، یعنی واقعا دیگه میشه کس و شرای غیر منطقی و فکر نکنم تو این ویدیو جاش باشه، چون چیزی که غیر منطقیه به احتمال زیاد غیر اشتباس. چیزی که غیر منطقی باشه به احتمال زیاد اشتباس. کس و شر دیگه نگم. شو خوش، خدافظ بچه‌ها. ناموسن اگه تا اینجا دارین نگاه میکنین، سابسکرایب، لایک، کامنت، نظرتون رو واقعا در مورد این تئوری بگین. آقا کامنت الکی نذارین آقا دمت گرم خدایا چقدر خوب بودین. نظرتون در این مورد چیه؟ به نظرتون دارم کس میگم یا درسته؟ اصلا نظر شما در این مورد چیه؟ اصلا فهمیدید چی گفتم؟ بی زحمت کامنت کنید. کانال ما هم دنبال کنید و این ویدیو لایک کنید، بلکه دیده بشه چند تا دانشمند ببیننش، یا با کسشرای من تهش میخندن یا جدی میگیرن، ببینن درست غلط چیه، چند تا آزمایش میکنن. همین بچه‌ها. شو خوش، خداحافظ.